بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین. عن النبی صلی الله علیه و آله: الشدید من غلب علی نفسه. شدید یعنی سخت، سختی در بافت روحی انسان رو، سختی در عمل انسان رو بهش میگن شدت. اشداء علی الکفار یعنی در مقابل کفار سختند، مثل خاکریزه های استواری هستند که میتوانه بایسته، میتوانه مقاومت کنه، میتوانه حفاظت کنه از خود و از دیگران. این معنای شدت. بعضی عنصرها دارای فلز نرمند، فلز منعطفند، فلز نفوذ پذیرند. بعضی فلزها نه، سخت، ایستادگی دارند، سختی دارند، در مقابل فشار مقاومت میکنند، در مقابل سختی ها می ایستند. این معنای شدته که این یکی از خصوصیات خوب انسانه که دارای فلز مستحکمی باشه. خب حالا از کجا می شود فهمید که من و شما فلزمون مستحکمه؟ در میدانهای مختلفی، اما میدان اصلی برای آزمایش سختی فلز انسان میدان مبارزه با نفسه. این روایت پیغمبر این رو به ما بیان میکنه. اینجور نیست که شما در مقابل خواهش‌های نفسانی قادر بر مقاومت نباشید، تسلیم خواهش‌های نفسانی و هوس‌ها بشید، در این حال خیال کنید که فلز سختی دارید چون در برخورد با زید و عمرو و بکر اوقات تلخی میکنید. نه، اصل قضیه اینجاست. الشدید من غلب علی نفسه، یعنی بر نفس خود غالب شدن، یعنی بر هوس‌ها، بر شهوات، بر قوه شهویه و غضبیه غلبه بر اینها. این نشانه شدت. این معیاری است که ما میتوانیم برای آزمایش خودمون، پیش از اینکه بخوایم دیگران را آزمایش کنیم، خودمون را اگر بخوایم آزمایش کنیم، این یک معیار روشن است. صفحه 825.